سلام و وقت بخیر میگم خدمت یکایک شما عزیزان. بنده مجتبی ربیعی هستم. اینجا علمی تو آکادمی هستش. امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. تاریخی که این ویدیو داره ضبط میشه 26 بهمن ماه 1404 هستش. میشه گفتش که در وضعیتی هستیم که خیلی حال روحی روانی ما و مردم کشور ما خوب نیستش به خاطر اتفاقات اخیری که افتاده. من از همینجا با یکایک شما عزیزان تسلیت عرض میکنم و امیدوارم که آینده روشن میشه گفتش که آینده روشن در انتظار کشور عزیزمون ایران باشه و برای یکایک شما آرزوی موفقیت میکنم و امیدوارم که روزی فرا برسه که یکایک شما عزیزان خوشحال و موفق زندگیتون رو سپری بکنید. یه عذرخواهی هم بکنم بابت اینکه حالا ویدیوهای ما با تأخیر آپلود شدهش، یعنی در دوره‌ای هم ما استارت کار رو زدیم که متاسفانه این اتفاقات اخیر افتاد و نتونستیم به صورت پیوسته ویدیوها رو برای شما ضبط کنیم، هم به خاطر وضعیت اینترنت هم به خاطر حالت روحی روانی ما که رمقی هم نبودش واقعا برای ضبط ویدیو. خب خیلی هم حاشیه نریم، ما دیگه بریم کم کم مطالب اصلی درس رو شروع بکنیم. فقط آرزوی موفقیت دارم برای همتون دیگه. همین یه مرور کلی به جلسه پیش اگر بخوایم بندازیم، ما اومدیم اینکه کنترل چی هست رو بررسی کردیم، چراییش رو بررسی کردیم، چرا از کنترل استفاده میکنیم و یک بخش کوچیکی هم از تاریخچه از کنترل رو ما مورد بررسی قرار دادیم که میشد این بخش یعنی نقطه پیدایش سیستم کنترل توسط آقای جیمز وات بودش که یک گاورنری رو طراحی کردن که در دوره خودش بسیار کاربردهای خیلی زیادی داشتش و عملکرد این گاورنر رو که کلا چه کاری انجام میده رو با هم دیگه بررسی کردیم. رسیدیم به اینجا که در اون دوره این گاورنر خب کاربردهای خیلی زیادی داشتش، در صنایع مختلفی ازش استفاده می شده، اما خب کار به جایی کشیده شده بود که در یک سری از صنایع مهندسان متوجه شدن که این گاورنر در برخی موارد اون رفتار ایدئال و مطلوب خودش رو نداره و در یک سری موارد باعث نوسانات زیادی در سیستم میشه، باعث اغتشاشات عظیمی در سیستم میشه که اون رفتار مطلوب رو نه تنها رفتار مطلوبی از خودش به نمایش نمیذاره بلکه یک رفتار بسیار ناپایداری از خودش نشون میده که در اینجا آقای مکسول میاد و اون گاورنر رو از اون محیط تجربی و فیزیکی وارد دنیای ریاضیات میکنه و تحلیل ها رو روی اون معادلات انجام میده، چون این فرد ریاضیدان هم بودن. میاد و تحلیل ها رو روی معادلات دیفرانسیل و ریاضیات سیستم انجام میده و یک سری مفاهیم رو ایجاد میکنه که از جمله پایداری سیستم هستش و پاسخ گذرای سیستم، مفاهیم از جمله میرایی سیستم هستش که هنوز از این مفاهیم در مهندسی کنترل استفاده میشه و بخوام کلی کارهایی که آقای مکسول انجام داد رو به صورت تیتروار عنوان بکنم، میتونم بگم که اومد همون گاورنر وات رو به صورت ریاضیاتی تحلیلش کرد و معادلات دیفرانسیل رو برای دینامیک سیستم ها تعریف کردش. یعنی به جای اینکه الان بیایم به صورت فیزیکی و عملی سیستم ها رو مورد تحلیل و بررسی قرار بدیم، میتونیم بیایم به صورت دیفرانسیلی مدلشون بکنیم و مفهوم پایداری رو عنوان کردن، تحلیل نوسان و میرایی سیستم ها رو عنوان کردن و همچنین کلیت کاری که انجام دادن تبدیل کنترل از فضای تجربی و فیزیکی به فضای ریاضیاتی بودش. در ادامه آقای راس اومدن یک معیاری رو عنوان کردن تحت عنوان معیار پایداری راس که اسم خودشون هم روش گذاشتن. میشه گفت که این معیار پایداری به ما کمک میکرد که بیایم سیستم رو، یعنی سیستم های مرتبه N رو
پایداریش رو بدون حل معادله بررسی بکنیم. چطور؟ ببینید بچه‌ها، اول یه نکته بگم، نمیخوام خیلی دیتیل بشم داخل اینکه اینها دقیقاً چه کارهایی کردن. اینا هر کدوم جای بحث خودش رو داره. من به عنوان مثال معیار پایداری راست جزء سرفصل‌های ما هستش، ما کاملا مفصل در رابطه باشون بحث میکنیم. منتها من فقط کارهایی رو که این افراد انجام دادن رو خیلی تیتروار میخوام از روش رد بشم و حالا اگر علاقه من بودی خودتون، من اسم و مشخصاتشون رو کامل اینجا نوشتم، میتونید برید یک سرچ ریزی بکنید و تمامی اطلاعات رو در رابطه باشون در بیارید. یعنی من این تیتروار که ازشون میگذرم فقط میخوام یک دیدگاه کلی بهتون بدم که بعد دیگه وارد مباحث اصلی بشیم، چون اصل صحبت‌های ما اونجا هستش. ما خیلی با اینها کاری نداریم، اینکه چی کار کردن و خیلی جزئی نمیخوایم بشیم توش دیگه. در ادامه کاملا در رابطه با اینها بحث میکنیم که یکیش همین معیار پایداری راست هستش. داشتم میگفتم ببینید بچه‌ها، ما برای اینکه بتونیم پایداری یک سیستم رو بررسی بکنیم نیازه که حالا معادله دیفرانسیل رو به معادله جبری تبدیل بکنیم و خب برای پیدا کردن اینکه سیستم آیا پایدار هستش یا نه ما نیاز ریشه های اون معادله مشخصه رو به دست بیاریم. طبیعتاً هرچی مرتبه این سیستم، مرتبه این معادله جبری ما بالاتر باشه به دست آوردن و به دست آوردن ریشه های این معادله و حل کردنش مشکل تره دیگه. برای همین آقای راست اومد یک معیار پایداری رو عنوان کرد برای سیستم های مرتبه n که ما بدون حل معادله دیفرانسیل بتونیم پایداری این سیستم رو بررسی بکنیم. خب تا اینجا بچه‌ها تحلیل سیستم ها در حوزه زمان صورت می گرفتش. یعنی چی؟ یعنی به عنوان مثال ما میایم یک ورودی که تابع زمان هستش رو به سیستم میدیم و پایداری سیستم رو بررسی میکنیم که آیا سیستم پایدار هستش یا ناپایداره، که خب این شامل یک سری محدودیت ها هستش دیگه. برای همین آقای نایکویست اومدن سیستم رو در حوزه فرکانس مورد بررسی قرار دادن و میشه گفتش که ورودی هاشون سیگنال های با فرکانس های متفاوتی بوده تا ببینه سیستم به فرکانس های متفاوت چه پاسخی میده. خب این جزئیات بیشتری رو در رابطه با سیستم در اختیار ما قرار میده دیگه. اینکه ما بدونیم به ازای سیگنال های متفاوت با فرکانس های متفاوت سیستم چه رفتاری از خودش نشون میده، این یک قدم رو به جلو هستش و ما میتونیم با جزئیات بیشتری سیستم رو مورد بررسی قرار بدیم. که همین روشی هم که آقای نایکویست ارائه دادن شامل یک سری چالش ها بودن که این چالش ها بخوام اگر در قالب یک مثال خدمتتون عرض کنم، میتونم بگم که فرض کنید میگفت که بیا پاسخ یک سیستم رو روی یک مثلا صفحه مختلط رسم کن و بعد ببین منحنی ها چند دور حول یک نقطه مورد نظر پیچیده شدن یا چرخش داشتن و بعد بیا بر اساس اون پایداری یا ناپایداری سیستم رو بررسی بکن. خب این یک مقداری میشه گفتش که سخت و نظری بودش، یه جورایی ریاضیات محض بودش تا مهندسی عملی. نمیدونم تونستم منظورم خوب عنوان کنم یا نه. بخوام خیلی ساده تر بگم، در دوره‌ای که خیلی ابزارهای محاسبات عددی نبودش، کامپیوتر آنچنانی نبودش که بخواد این محاسبات رو انجام بده و رسم دستی این نمودارها و منحنی‌ها تقریبا غیر ممکن بودش، این روش یک روش بسیار سخت و چالش برانگیزی بودش و میشه گفتش که ابزارهای طراحی به مهندسین رو نمیداد، چون همونطور که گفتم یک نظریه کاملا ریاضیاتی بودش تا یک نظریه مهندسی شده. برای همین آقای بود اومد تحلیل فرکانسی رو از یک نظریه ریاضی پیچیده به یک روش مهندسی تبدیل کرد که حالا جلوتر و سر موعدش کاملا بهش میپردازیم. از جمله نمودار بود که یکی از نمودارهای معروف در کنترل هستش بهش کاملا اشاره خواهیم کرد.
و در آخرم آقای والتر ریچارد ایوانز اومدن روش مکان هندسی ریشه ها رو ابداع کردن که این روش به ما اجازه میده که ما ببینیم با تغییر ضرایب بهره قطب‌های سیستم چجوری تغییر میکنن. حالا اینکه قطب چیه و ضرایب بهره چیه کاملا سر وقتش صحبت میکنیم. من حالا اول ویدیو گفتم، یک بار دیگه یادآوری میکنم، صرفا جهت این که شما یک دیدگاه کلی بگیرید از این ویدیو و خیلی نیاز نیست خودتون درگیر حالا این کلمات جدیدی که میشنوید بکنید، چون کاملا در رابطه باش بحث میشه اصلا ماهیتشون چی هستش و چه بلاهایی میشه سرشون آورد. کاملا براتون توضیح میدیم اینها رو. خب بچه تا به اینجا ما سعی کردیم که یک ریویو کلی بر تاریخچه کنترل داشته باشیم از زمان پیدایشش تا تقریبا انتهای کنترل کلاسیک و تمامی این روش هایی که گفته شدش مربوط به کنترل کلاسیک هستش و ما در طول دوره قرار کاملا در رابطه با اینها بحث کنیم. و میشه گفتش که کنترل کلاسیک هم یک پیش زمینه برای ورود به کنترل مدرن و کنترل مدرن هم یک پیش زمینه برای کنترلرهای پیشرفته تری هستش که اونها دوره ها و کورس های جدایی برای خودش داره. ما توی این دوره فقط به کنترل کلاسیک بسنده میکنیم و اگر عمر باقی بود حتما به کنترل مدرن هم میپردازیم. حالا اینکه پیدایش کنترل مدرن چطور بوده، این بوده که کنترل کلاسیک شامل حالا با پیشرفت علم و پیچیده تر شدن سیستم های دینامیکی، کنترل کلاسیک با یک سری محدودیت ها مواجه شد. از جمله به عنوان مثال فقط کنترل کلاسیک با تابع تبدیل کار میکرد. میگیم تابع تبدیل چی هستش؟ و فقط برای سیستم های تک ورودی تک خروجی بودش. برای سیستم های حالا چند متغیر یا غیر خطی مناسب نبودش کنترل کلاسیک و نیاز بوده که حتما شرایط اولیه صفر باشه که در طبیعت و در سیستم های واقعی همچین چیزی همیشه نیستش. ما شرایط اولیه غیر صفر داریم، یعنی محدودیت در شرایط اولیه هم داره کنترل کلاسیک. و خب کنترل مدرن میاد مستقیما با خود معادلات دیفرانسیل سیستم کار میکنه، نه صرفا با دیاگرام های نایکویست و بوده و اینها. و یه جورایی میشه گفت که کنترل مدرن تکامل همون کنترل کلاسیکه که در بازه ورود به کنترلرهای دیگه از جمله کنترل بهینه، کنترل مقاوم و کنترل پیشبینه. خب من اینجا چند تا نمونه از سیستم های کنترل در مهندسی رو براتون آوردم. چند تا از هزار نمونه سیستم های کنترل که حالا با توجه به مثال هایی که زدم خدمت شما، با توجه به تعاریفی که داشتیم تا به اینجا، طبیعتا خودتون دیگه متوجه شدید که چه کاربردهایی میتونه کنترل در دنیای امروز داشته باشه. حالا نه صرفا مهندسی، در علوم دیگه هم ما میتونیم از کنترل استفاده کنیم. حالا با این حال من چند تا مثال براتون آوردم اینجا به عنوان مثال کنترل ربات ها در صنعت که اهمیت خیلی زیادی داره. حتی یک واحد جداگانه در دروس دانشگاهی مقطع ارشد و دکترا شما تحت عنوان کنترل ربات یا کنترل در رباتیک دارید که کلا یک درس جداگانه هستش. در سیستم های خودرو ما دیگه میشه گفتش که اکثر قطعاتش از سیستم های کنترل طراحی شده. هواپیما که یک سیستم بسیار پیچیده و بزرگ هستش که تمامی قطعاتش نیاز به کنترل خودکار دارن. همچنین در صنعت و نیروگاه ها و هزار مثال دیگه که ما میتونیم ازش تحت عنوان سیستم هایی یاد کنیم که نیاز به کنترل دارن و علمی هستش که هنوزه داره روش کار میشه، علل خصوص با به وجود یعنی با ظهور هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ. این علم هنوز جای کار داره و
هر ساله در رابطه با این موضوعات مقالات جدیدی چاپ میشه. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. خیلی ممنون میشم برای حمایت از ما چنل ما رو سابسکرایب کنید و میدونم در ایامی که حال دل خیلی از شما، یعنی خیلی از ماها خوب نیستش، زندگی سخته و ناامیدی موج میزنه، اما چاره ای جز ادامه زندگی و تلاش کردن و جنگیدن نداریم. آرزوی یک ایرانی شاداب و سربلند برای خودمون و تمامی مردمای ایران زمین دارم و امیدوارم که دلتون همیشه شاد و خوشحال باشه دیگه. ارادت خدمت همه شما عزیزان.